خب دوستای عزیز سلام و عرض ادب. امروز ما بخش کانفیگوریشن لاراول میخوانیم. خب البته در لاراول به شکل ادوانس اگر شما برسین که ادوانس بخش ادوانسش تا ادوانس هیچ کس درس نداده، من خودم تا ادوانس نمیفهمم. خب اینجا چون زیاد سرویس ها را داره لاراول، خیلی کپابیلیتی های تواناییش خیلی زیاد است، شما خودتون باید ریسرچ کنین. فقط در لاراول شما در بخش کانفیگ اپ میخوانین و همچنان فایل سیستم هم میخوانین که دو بخش خیلی مهم است و رول حیاتی را بازی میکنه. سعی کنین environment چی معنی میده؟ environment variable یعنی یک متحولی که محیط را تغییر میده. سعی کنین مثال براتون بگویم. در این مؤسسه کدام تو یک چیز ارتباط مستقیم داره که تغییرات درش وجود بیاریم و کل چیز تغییر کنه؟ تو چیز است؟ مثلا برق اگه نباشه کار کلگی چی میشه؟ فالج میشه. نه پس برق یک environment variable برای ما شده بوده میتونه، یا باس یا نیست. اگر بود خب کار میتونیم کرد، اگر نبود کار نمیتونیم کرده. یعنی برق یک environment variable است. با ما مثال براتون میتونم، بسیار مثال خوب از زنده است. دیگه براتون اینترنت environment variable است، کامپیوترها environment variable است. خب همچنان لاراول هم از خود environment variable داره. یعنی ایت یک variable یا ایت یک متحول است که ما به او قیمت میتیم. نظر به قیمت کل محیط لاراول چی میشه؟ تغییر میکنه. مثال براتون بدم، سعی کنین. ما زیادتر متحولای خود لاراول اینجا منیج میتونیم. خب این از قسمت، یعنی سعی کنین اینجا گفته اپ، نام اپ نمیتون چیز، این یک environment variable است. اپ env آیا امی کامپیوترتون فعلا رن شده، ایده لوکال رن شده یا خود به حساب در کدام جای هاست است؟ آی پیش باز میتیم اگه هاست باشه. خب دیگه مثال اپ کی چی است؟ همیشه شما یک اپلیکیشن را که نو در کامپیوترتون میپرتین باید اینی پیش از کار کردن و پیش از اینکه شما در او کدام دیتابیس یا تیبل کرییت کنین باید اینی کماند را کار کنین. خب PHP artisan key generate. خب generate به خاطر کی جنریت، به خاطر چی خوب است؟ میبخشین artisan غلط نشین، artisan سعی کنین. این کی به خاطر چیز؟ این کی به خاطر از اینکه سکیور کنه اپلیکیشنتون و اگر در ران تایم شما ایره هاست میکنین و از یک کامپیوتر دیگه اکسس میشه توسط کی فهمیده شود که آیا این کامپیوتر، یعنی این سیستم در کجا هاست شده. فکر کنین یک نتورک است. صحیح؟ ما کی رو جنریت کردم؟ داینامیک کامپیوتر. این کی رو جنریت کردم یک کپی از کی میره در داخل فایل های تمپ خود کامپیوتر میره. خب وقتی که من هاست میکنم این اپلیکیشن، اگر کسی کوشش کنه هک کنه سیستم هک کنه، خود در خود نتورک فهمیده میشه که این اپلیکیشن در کدام کامپیوتر ساخته شده بود، چون ما دیگه کی جنریت کردیم و یک کپی از او کی در خود کامپیوتر ما است. کامپیوترها چک میشه. خب بخش تمپش اینا رو سعی کنین. این اومدش یک کی اومد. سعی کنین بیشتر اپ کی داشتیم علامت میبینین اینجا. سعی کنین بیشتر اپ کی نداشتیم، ما که کی جنریت گفتیم اینجا کی اومد. صحیح شد. اپ دیباگ ولی چی است؟ ترو است. میتونم فالس کنم، فالس هم کنم، اما این وقت پریوریتی نداره. یعنی اولویت به کجا میده؟ لاراول به اپ میده. یعنی ما در اینجا مدیریت میتونیم خود چی را، خود اونمو کانفیگوریشن فایل های خود. اما اگر فکر کنین اول لاراول میاد کجا رو چک میکنه؟ این ویدیو چک میکنه. خب اینجا رو چک میکنه ترو است. خب بعد از این باز میره اپ، در اپ میره. اگر اپ در این قسمت اینی فرض اینی اپ این وی اینجا فرض اپ دیباگ اگر فالس بود اونجا رو پس میکنه، فالس میگیره. یعنی اینجا اولویت داره نسبت به اونجا. خب پس اینجا هم باید شما بخونین. موضوع رو گرفتین؟ اپ این وی دیگه اونقدر سخت نیست، شما میفهمید خودتان، من میفهمم. بعضی بخشایش شما بایدش نخونید، فقط این اپ یو ار ال در کدام یو ار ال هاست شود، تایم زونش چی باشه، یو تی سی است یا اگر یو تی سی نباشه نشون میکنین کابل فرض مثال مثبت 4 کابل است، نه مثبت 4 سی است فکر کنم کابل. تایم زونش همونطور است، در تایم زون مثبت 4 سی. سعی کنین دیگه. شما بخش دیتابیس مهم است براتون که دیتابیس کدام اس کیو ال لایت استفاده میکنین، در کدام کامپیوتر هاست شده، پورتش چی است، نام دیتابیس تون چی است و یوزر نیمش چی است. خب بخش دیتابیس قسمت منیج میشه. میریم سر فایل کانفیگ دیروز ما براتون اول خواندم. این اپ نیم ماست. خب این وریبل اول چیست؟ نام اپلیکیشن ماست. یعنی نام اپلیکیشن ما چی باشه؟ اینجا میتونیم فرض مثال ECD از ECD نوشته میکنم. صحیح؟ من فکرتون باشه که اینجا اولویت داره. خب این فایل اولویت داره. یعنی لاراول به اینجا پریوریتی میده. یعنی پریوریتی از بالاتر است فایل env است. دیگه اپ env ما یعنی فعلا امی اپلیکیشن را که تو جنریت کردی، آیا ساختی یا هر چیزی که هست یا هاست کردی،
این آیا در پرودکشن است یا در دیولپمنت است؟ این معنی زیر پرودکشن دیولپمنت هم براتون دیروز گفتم. دیولپمنت یعنی به این معنی است که در حال ساخته شدن است، یعنی همیال هم سرش کار شده میره. و پرودکشن یعنی خلاص از کارش دیگه، صحیح است؟ پروداکت میشه. و فکرتان باشه همیشه وقتی که اپ اینویتان در پرودکشن بود باید دیباگ چی کنین؟ ترو کنین. وقتی در پرودکشن بود دیباگ باید فالس باشه. فهمیدین؟ و اگر در دیولپمنت باید چی باشه؟ ترو باشه. به خاطر که باید یوزر نفهمه که در کجای تو ایرور میاد. اگر اینال دیباگ چی معنی میته براتون گفتم، ما ایرورایی که براتون میاد مسیج براتون میاد که این قسمت ایرور بود. دیگه سعی کنین. اپ یو آر ال در کجا مثلا یو آر ال اپلیکیشنتون کجاست؟ اینال ایده کجا به درد میخوره؟ خب بعضی وقتا شما عکس از دیتابیس ریتریو میکنین. باید اینمی آدرس پرتین خود دمو ام جی نه تگ ام جی داره نه اس ار سی. در اس ار سی باید اینمی ای آدرس باید بفته در سلش باز ناممو عکس. ای اپ یو آر ال است در کجا هاست میشه. وقتی رن میکنید در کجا رن میشه. خب دیگه گوش کنین تایم زونش چی است؟ یو تی سی است فعلا. میتونین ایشیا بگیرین دیگه بگیرین. و دیگه اینی بخش که است مربوط گفتم مربوط بعض از انکریپشن و دیکریپشن میشه که ما خودم واقعا بگم آنقدر سرش کار نکردیم. دیگه بیایم سر این قسمت هم انکریپشن است. خب پایین میان فقط بخش مینتیننس فرض مثال گفته که درایورش کدام فایل می باشه و در کجا استور میشه. خب بخش مینتیننس مربوط سکن دیتابیس تنها یک نیست کسی که دیتابیس دیولپ میکنه. بخش دیتابیس خیلی کلان است. بخش از دیتابیس سکیوریتی آفیسر. دیتابیس سکیوریتی آفیسر به این معنی است که بخش امنیتش فقط کار میکنه. خلاص این باز بخش امنیتی است. خب مینتیننس بخش امنیتیش است. دیگه آمدیم سر فایل سیستم. فایل سیستم فقط شما هم در فایل سیستم باید بفهمید که از کدام دیتابیس استفاده میکنید در فایل سیستم. اینا دیتابیس تون چی است؟ فعلا از چی استفاده میکنیم؟ از اسکیول لایت. خب ما چند نوع دیسک داریم در فایل سیستم. خب یکی لوکال دیسک داریم، یکی لوکال دیسک داریم، یکی هم استری یکی لوکال دیسک است، یکی استری. لوکال در اپلیکیشن های معمولی استفاده میشه. استری در ریل تایم اپلیکیشن مثل که شما مسنجر دارین دیگه دارین، یعنی هر در لندن تغییرات میاد اینجا تغییراتش زود میبینی. این اپلیکیشن ریل تایم یکم کامپلکس است. خب به خاطر از درایور از او خاص است. یعنی فکر کنین استوریج از او یا مدیریت استوریج منیجمنت از او یک طریقه خاص داره. ما شما فقط بخش لوکال و پابلیک میخوانیم. دیسک ما یک دیسک لوکال بود، یک دیسک هم پابلیک بود. لوکال همیشه لوکال کس یوزر او را دیده نمیتونه، یعنی چیزی را که در لوکال میپرتی کلگی او را دیده نمیتونه و سکیور است. ها یعنی فکر کنید پروتکتد است. وقتی که ما در یک فایل در دیسک لوکال پرتم او را کلگی دیده نمیتونه. و یک فانکشن از به نام استوریج پد. استوریج پد ما را کجا میبره؟ کجا رفرنس میده؟ استوریج پد به این فولدر، با فولدر استوریج. این استوریج یک فولدر، ما یک فولدر داریم به نام استوریج یا نه داریم؟ سعی کنین. چرا من کلیک کار نمیتونم نمیفهمم. سعی کنید یک استوریج پد ما داریم یا نداریم؟ فولدر استوریج داریم. اینی فانکشن هر جایی که استفاده کنین مقصدش است که من این از این فولدر میخوام دیتا را بگیرم. خب استوریج پد که می نوشته کردی در داخل استوریج پد باز هر فولدر که بود نام از اون فولدر دیگه میتی. یعنی من داخل استوریج پد چند فولدر دارم؟ اپ دارم، میتونم یک فولدر دیگه کرییت کنم. این فولدر به نام چه کابل. مثلا صحیح میم دیتا کابل است. میگم معمولا هر کسی که دیتا را اپلود کرد در کدام فولدر پرتو؟ در فولدر کابل پرتو. موضوع گرفتین؟ یعنی در استوریج پد یک فولدر است به نام کابل، کل دیتا را در اونجا پرتو. موضوع گرفتین؟ اما حالا در اونجا نمیفته، حالا در کجا میفته؟ در فولدر اپ میفته. یعنی اپ. خب واسه کنین یکی پابلیک پد داریم. پابلیک پد یعنی دیسک پابلیک دیسک است یا استوریج است که کل یوزرها او را چی میتونه دیده میتونه، قابل اکسس. ما که عکسایتون هم انداختیم در فرض نی او را کل دیده نمیتونه. البته وقتی که جنریت میشه سیزنی باز دو وقت ما باز در خود فرانت اند با چی کردیم لاجیک نوشته کردیم دیتا که ریتریو میشه نمیتونه که از دیتا ریتریو کنه، یعنی او قسم ما پروتکت کردیم. اما اگر بخواه میتونه در داخل شبکه اگر داخل شبکه او هم یوزر داشته باشه. گوش کنین. یعنی در پابلیک پد اگر ما بخوایم یک دیتا را به کل یوزرهای ما نشان بدیم یا دیتا را اکسسیبل به اونا بانیم، باز از کجا استفاده میکنیم؟ از پابلیک پد استفاده میکنیم. یعنی از پابلیک استوریج استفاده میکنیم. معمولا پابلیک استوریج ما در کجا می باشه؟ سعی کنین. گفته در استوریج پد برو، در داخل از یک فولدر به نام اپ، باز داخل از یک فولدر دیگه به نام پابلیک. مثالش استوریج پد کجا را رفرنس میکرد؟ اینی فولدر.
باز داخل از اپ است، باز داخل از چی است؟ فولدر دیگه پابلیک است نیست. یعنی هر فایلی را که ما بخوایم پابلیک شوه او در کجا میفته؟ در این قسمت میفته. دیگه استری را میمانیم، میایم پایین. این قسمت زیاد مهم است. خب اینا رو ما میخوایم فرض مثال ما در یک جای سیستم جور کردیم، سیستم دیتا عکس اپلود میکنم، با امپلوی میخوایم جدا فولدر بسازم، با استودنتس جدا فولدر بسازم با عکسایشون، و با مثلا با گاردا دیگه یا با دیگه کسا دیگه. اینا تو وقتی که میخوای این کار کنی باید چی کنی؟ 3 تا لینک باید بسازی. سعی کنین من این لاین براتون میخوانم. میگه در پابلیک پد برو. پابلیک پد کجا بود؟ این فولدر بود نبود؟ این فولدر بود نه؟ به خاطر که من اینجا گفتم پابلیک پد کجا باشه؟ پابلیک پد ما گفتیم که در استوریج اپ پابلیک. چیز نه؟ در اینجا هم همچنان. پس پابلیک پد ما کجا است؟ پابلیک پد ما فرض اینمی به اپ است. میگه در اینجا یک فولدر بساز، سیس نه؟ به نام استوریج. و او را در کجا پرتو؟ در این قسمت پرتو. یعنی میبخشین ما با فکرم غلطه کم تشکیل کردم. یعنی در اینی پد تو یک لینک بساز با اینی نام. موضوعش فهمیدین؟ ما چون نفهمیدین. یعنی در استوریج پد سعی کنین. یعنی در استوریج پد، استوریج یعنی در استوریج برو، داخل اپ پابلیک. هر چیزی که بود او را بگی با نام استوریج یک سیمی لینک برش بده. لینک سیمی لینک یعنی فکر کو یک فولدر بساز در کجا؟ در این قسمت. پابلیک پد ما اینجا است، این فولدر ساخته میشه. خب با نام چی؟ با نام استوریج. مثالش ساده. دیتای ما را اینجا اندازیم. سیستم در فولدر پابلیک. وقتی که انداختیم برش لینک میدیم. لینک دادیم اتومات ایدیتا از اینجا میره در کجا؟ در پابلیک میره. اینجا ما این شکل بنوشته کردیم. گفتیم که در استوریج پد یعنی در اینی استوریج در اپ پابلیک هر فایلی که بود او را یک لینک بده در کجا؟ در این قسمت. این قسمت کجاست؟ این پابلیک پد کجا رفرنس میکنه؟ این قسمت. پیشتر ما غلط کردم براتون. خب این پابلیک پد کجاست رفرنس میکنه؟ فولدر پابلیک. سعی کنین شما یک فولدر دارین به نام پابلیک. پابلیک پد همیشه فولدر پابلیک رفرنس میکنه. خب و استوریج پد کجا رو رفرنس میکنه؟ فولدر استوریج. فکرتان باشه، یادتان باشه، همین قدر که یادتان باشه خلاص. استوریج پد یعنی استوریج پد مساوی به استوریج، پابلیک پد مساوی به پابلیک. این معنا این لینک به این معنا میته. خب یعنی بیادر تو میگه تو یک اینی فولدر بگی لینک بده در اینجا. ساده. پابلیک پد ما پابلیک بود. در داخل پابلیک به نام فولدر استوریج یک فولدر ساخته میشه، دیتای ازی میره مستقیم اونجا با شکل شارت کات. مثالش ما این پابلیک باز میکنم، میبینید که یک استوریج است، میبینین؟ اما دیگه یک تیرک است. چرا؟ این تیرک سیمی لینک است. من این دو تا پس دیلیت میکنم. مثالش خب دیلیت میکنم، اینم دیلیت میکنم و اینم دیلیت کاملا ببینین. خب اینم دیلیت میکنم. خب توسط کدام کامند باز شما لینک میتین؟ لینک توسط این کامند میتین. من اینجا استوریج استودنت جور نمیره، امپلوی جور میکنم. سیس امپلویز و میگم بیادر این امپلوی را تو دیتا را از کجا بگی؟ از داخل اپ پابلیک. و این دومش چی کو؟ دومش از داخل اینی فولدر بگی. اپ پابلیک نه، اپ استودنتس. اینا در داخل اپ استوریج پد میریم. در استوریج پد در داخل اپ کرافتیم. اینجا یک فولدر میسازیم به نام چی؟ به نام امپلوی. این فولدر به نام امپلوی میسازیم. استودنتس میسازیم. میبخشید اپ نیو فولدر به نام استودنت. سعی کنین که نام غلط نشه. خب استودنتس اینا ساختم. اینا رو سعی کنین. پابلیک فولدر پابلیک برات میگیره به نام چی تبدیل میکنه؟ امپلوی. و از فولدر استودنت میگیره به نام چی تبدیل میکنه؟ استودنتس. اینا رو سعی کنین. توسط کدام کامند جنریت میشه؟ php artisan storage link. انتر که گفتین سعی کنین. میگه اینا اینجا برات میگه ما اینی فولدر اپ پابلیک امپلوی رو گرفتیم. صحیح است؟ براتون یک لینک دادیم در کجا؟ در استوریج اپ پابلیک انداخته میشه. میگی فولدر گرفتیم در انداختیم در کجا؟ اینا رو سکند اینجا برین در پابلیک. فولدر برای امپلوی ساخته شده نشده. اما اصلا این کجا؟ یک میگه سیمی لینک است. سعی کنین میگه یک سیمی لینک است با کجا؟ با اینی سیمی لینک است. اگر شما در پراپرتیزش برین بازم لینک شبرتان میگه که این اصلا این فولدر اصلا در کجا است. یعنی دیتایی که دیجا میای اصلا اینجا نیست. او اصلا در کجا است؟ در اینجا است. یعنی یک شارت کات است فکر کنین. خب و استودنت در کجاست؟ استودنت هم اون اتومات کرییت شده. استودنت چه رفرنس میکنه و امپلوی کجا رفرنس میکنه؟ پابلیک. دیگه خلاص شد.